یه دونه نوشابه نخواستی؟ چرا یه مشکی خنک باشه. برنامه شیراز رو به لیمامونی تست میکنی؟ چرا؟ لیمامونی شیراز حد شد سالات گوش بزنیم مشتبه اومد بیا خودم نمی‌دونم
14 صفر. سلام بفرمایید. با برنر شیراز رو به لیمامونی تست میکنید. چرا؟ رو به لیمامونی شیراز جایگزین لیمون خشکه توی خورشتایتون لیمامونی هست. از این قیمه قرمه سبزی نه رو به نهاری کنید. رو به زرشک سیاه برای کوه مدرس شیراز. شد سلام. رایگان تستای من رایگان ضرر نداره، انسان نداره، حق نداره، حق نداره. ببر ما بفرمایید داداش بیا جلو. چقدر بکشم؟ یه دونه نوشابه نخواستی؟ چرا یه مشکی بلند باشه. همین بکشم.
سلام خوبی؟ بعد یه چیزی من نمیدونم اصلا شاید 10 میلیون تومان
باشه نباشه نباید مستقیم به آفتاب نگاه کنیم. یه جوانده سلام. دو تا بدی کنید. من وایسادم دیگه وایساده بالا سر کوچه. آره آره. میگیرم. اصلا ناپولی برم. آره آره. دست شما در نکنه. موفق باشید.